سلام اومدم با طبق قولی که بهتون داده بودم همون آموزش رو ضبط کنم نصب آنتیویروس ریست. خب اول یه توضیح درباره آنتیویروس بدم که چه کسانی باید آنتیویروس رو نصب کنم، به چه دلیلی، به چه اتفاقاتی میفته. این آنتیویروس اکیداً توصیه میکنم برای کسانی که ویندوز 7 دارن. و چرا؟ به دو تا دلیل. اولش که ویندوز 7 دیگه اصلا مایکروسافت خودش گفته من هیچ مسئولیتی در قبال امنیت کاربر رو ندارم. یعنی کاربر بیاد با ویندوز 7 استفاده کنه ویروس بخوره، هر اتفاقی بیفته هیچ مسئولیتی نیست. ولی ویندوز 10 و ویندوز 11 از ویندوز سکیوریتی دارن پشتیبانی میکنن و هر روز حداقل نگم هر یه روز در میون آپدیت های امنیتی دریافت میکنن توی مایکروسافت و امنیتش بیشتره. خب ویندوز 7 دیگه کاربران که ویندوز 7 دارن اگر تونستن شرطش داشتن حتما سیستم خودشون رو به ویندوز 10 ارتقا بدن و چراشون امنیتش بیشتره، پایدارتره و همون تجربه سیستم عامل جدید رو تجربه کنن حداقل. خب میریم به آموزش. خب اولین راه آموزش ما هر مرورگرده فرق نمیکنه، حالا مرورگرده میخواد کروم باشه، میخواد فایرفاکس، میخواد ایج باشه، هر مرورگردی که داره تو سیستم ویندوزتون کامپیوترتون یه مرورگر رو باز کنید، داخل نوار جستجو ایست سرچ کنید، بعد اولین سایتی که میاد خود لوگوش هم هست eset.com. خب کلیک میکنید روش. حالا چون من قبلا دانلود کردم فایلشو، فقط دارم بهتون آموزش میدم که چجوری فقط دانلود کنید. چند تا داره، میتونید از روی بخش دانلود گزینه دانلود بزنید که خیلی راحت ترین کاره دیگه. روی گزینه دانلود فور هوم اند اسمال آفیس میزنید، روی گیت ایت فری سیروس میزنید. این یعنی چی؟ یعنی به شما یه ماه آنتی ویروس رو به صورت رایگان میتونید آزمایش و همون کار کنی با آنتی ویروس و سوالی که خیلی از ذهنشونه خب بعد این سیروس چی میشه. خب اینجا شبه توضیح میدم. یه روش داره که میتونیم این سیروس رو آپدیت کنی، تمدید کنی. خب تو ادامه مراحل هست بدون توضیح میدم. خب برای فور فری بزنید اینجا دانلود میشه. چون من دانلود کنم دیگه نمیذارم دانلود شه دیگه، نیازی نیست. خب میریم داخل ویندوز سرورمون. من چون فایلش هم از قبل دانلود کردم آماده هست داخل سیستم، فقط میریم مراحل نصبش رو انجام بدیم ما هم. خب فرق نمیکنه حالا کلیک راست کردید یا دوباره روش کلیک کردید، هیچ فرقی نمیکنه، خودش ران اینستال میشه. صبر میکنید تا مراحل نصب شروع بشه و خب اینجا داره آنالیز میکنه. خب اینجا میگم چه زبانی میخواین نصب. خب ما میگیم همون انگلیسی دیگه، چون زبان دیگه فارسی نداره دیگه. در حال نصب ما خب کانتینیو این همون دبلیسی میخواید نصب دیگه، حرف نمیکنه اکثرا تو. خب ما اینجا رو روی اسکریپت لاگین میزنیم. خب اینجا این صفحه که هم باز شد شما روی میزنید، بعد اینا برای چند ثانیه صبر کنید. خب اینجا از این دو تا چیز میخواد، یه چیزی میخواد کلا، دو تا چیز کلا. یه ایمیل آدرس میخواد با یه کشور که اینجا هم باید قوانینش هم تایید کنید. خب ما این چیکار میکنیم؟ من گفتم دو تا سایت یه سایت نیاز داریم. ایمیل میدید، ایمیل موقت یا همون ایمیل فیک، هر چیز زدید. حالا هر سایتی من از این سایت پیشنهاد میکنم بگیرید، روش کلیک میکنید چند ثانیه. خب صبر کنید تا یه ایمیل کارگیری بکنم. خب ایمیل کارگیری شد. حالا من اینجا میتونم اصلا ماشین مجازی بیارم، هیچ فرقی نمیکنه. از ویندوز 7 هم برم داخل اینترنت. اینجا باید باز میکنم که راحت تر باشیم. میخواد ببینید تی سفر من باید مستنه کنم. خب
فرقش چی بود همینجا رو میگم. ایمیل فیکار که وارد میکنین، حالا 30 روز استفاده سیریزتون تموم شد، دوباره نرم‌افزار رو حذف نصب میکنین، یعنی حذفش میکنین دوباره نصب میکنین، دوباره از این روش دوباره یک ایمیل بهش میدین و 30 روز دیگه تمدید میشه و هی میتونید این مرحلات رو بدید و یه ویژگی خوبش همینه دیگه. این آنتیویروس اهمیتش بالاه، اینا من توصیه کردم نصب کنیم. خب چون ما این کارمون رو آغاز کنیم، بروزر رو باز کن. خب اینجا ما رو نیون میزنیم، ساعتی که میخوایم باز کنیم فارسیش کنم، ایمیل فیک رو میزنیم، حالا دو سایت ایرانی باز کنیم، شانسمون ایتم ضعیفه. خیلی تشکیل کنه. همون سایت باز کردنش فرق نمیکنه دوستان. صبر کنید یه ایمیل بدون بده اینجا لودینگ چند لحظه صبر کنید. خب برای کپی میزنید خودش کپی میشه. خب صفحه رو میبندیم. خب اینجا میبینیم اینا پیست میکنیم خیلی راحت. حالا کشوری هم که توصیه میکنم، حالا هر کشوری میتونید بذارید. حالا من به عنوان مثال کشور مثلا فرانسه رو میتونید پیدا کنید. خب قوانینش هم تایید میکنیم، اینجا اکتیو رو میزنیم و اکتیو میشه. اینجا میگه خواهی نصب میگیم کانتینیو نصب کن و اینجا این استال انجام میشه نصبش به این راحتی. و میتونید آنتیویروس سیستم خودتون رو به این راحتی نصب کنید و هر به ماه ایمیل عوض کنید و آپگریدش کنید به یه ماه. ولی کاربران که ویندوز 7 استفاده میکنم توصیه من اینه که هرکی دارن که تونستم شرط داشتن به ویندوز 10 آپگرید کنن سیستمشون هر چیز زودتر. چون ویندوز 10 خیلی قابلیت بیشتری داره تا ویندوز 7. آموزش‌های زیادی هم قرار طول چند روز آینده منتشر کنیم روی سایتمون. یه دو تا دوره آموزشیه، دوره آموزش سی شارپ و احتمال زیاد دوره آموزشی HTML هم شروع کنیم تا بسیاری داره. حالا هر آموزش دیگه هم خواستی من بذارم در مورد کامپیوتر تو حوزه کامپیوتر باشه، حالا تو بخش کانال یا آیدی پیام بدین یا زیر اون پست میتونید نظرتون رو بذارید که من آموزش ها رو بعد طبق نظرات بیشتر ضبط کنم و در اختیارتون بذارم. حالا آموزش هر آموزشی میخواید باشه تو حوزه کامپیوتر. خب نصب تموم شد و اونا هم میبندیم. اینجا هر حاضر میخواد بکنم سیستم رو ریست کنیم چند ثانیه طول میکشه. آنتیویروس ما موفق نصب شد. تا حداقل 30 روز ما این آنتیویروس داریم. حالا اینا هم گزینه هاشه. این کنترل داره و آنتی یا بر نسبه کسی که دوست دارن حالا این گزینه ها میتونن فعال کنن. حالا واسه میتونن بخش تولز ببین
گزینه ها هست. همینجا میتونید فعال کنید. خب فقط دوستان میدونید آپدیت چه حتما اگه بعد از اسم آنتیویروس بدین کاملا آپدیتش انجام بده و نصب کنه آپدیتش ها. ببینید اینجا نوشته 30 روز شما این آنتیویروس دارید فعال رو سیستم و این آنتیویروس فوق العاده است. حالا خواستم غیر فعالش کنیم. این گزینه ها داره، ببینید گیمر مود داره، دیوایس کنترل داره، حالا خیلی گزینه‌های بیشتر داره. این آنتیویروس میتونید استفاده کنید. اینترنت پروتکل یه خوبیش اینه که وقتی که میخواید به اینترنت تو سایت های داخل مرور برید، حالا هر سایتی که فیشینگ باشه مشکل داشته باشه خود آنتی ویروس بررسی میکنه و بدون هشدار میده. مثلا میگه وقتی این وبسایت نرید، احتمال داره حالا حمله سایبر بدون یا اطلاعاتتون رو به سرقت ببرن. خب امیدوارم از این آموزش خیلی بهره برده باشید. حالا من این سیستم میگذار خاموش نمیکنم تا این آپدیت کامل بشه و برای آموزش بیشتر همراه ما باشید. ما شروع فعالیت ما از شنبه یلدا شروع میشه. این هم ویدیو رو شنبه یلدا رو سایت و داخل کانال تلگرام و کانال یوتیوب آموزش خیلی مهم داخل کانال یوتیوب میذارم و امیدوارم از این آموزش لذت برده باشیم و تا آموزش دیگر بدرود.